سلام علیکم. باور کنید هوا همین قدر خنک است که تو حال برف وارد است. برف کلان کلان شد. هوا خنک. دیدم برنامه پرنده ها مثل گنجشک که بچورا. Allah kıymadan. اگر هر یکی ما آنامی 2 کیلوی 3 کیلوی گندم خریده باشیم باور کنید گندشکا زنده میمونن. بالای کاندیسیونر نگاه نکنید برای که میره تیز میشونه که با کری خوک میشه. ما تیز جا گندم میمونیم، نان ریزه میمونیم. نان خیلی همه جدا میریزیم. اینا اینجوری ما چه گندش داریم، پرنده داریم، تیز تخم میمونه. خیلی بشه تیریزه هم ماشلا میریزیم. میخرم چیکار کرده باشم میخرم. برای دانت مونده بخور آخه. با آنهایی کفترها آنهایی گنجشکا کوی مایده را خوردنی نمیمونن. نبین میاد کتش میزنن کت میزنن باشی جانکتون شوه. ای پریدنی. بس شما هم خواهش میکنم که تا قدر امکان شما هم به پرنده ها دانه خریده دهید. بسیار ثواب میگیرید. وکی اومدن دانه خوردستان.